او مشر اینو من تو ویران نی تری بری تا ما باز زن اورژانس تو زن پلیس اندون تو تاج میان تکلیفی پرنده مشخصه ما کاری به نارم مادگم تو چه قبول چی به خواستگاریو با همین رئیس من نیلون بری با تکلیف صبح هم زن اورژانس هم زن پلیس تو تاج میان میره تکلیف معلومه بود کارجان همش تصویر تره الان زنیم تو خود محکومی الان زن اورژانس اما حق نداری بری واس نه صبح یاردی یک رو ما الان هم زن اورژانس و هم پلیس خانم تا ختم قصری ویس تا زن پلیس بزنم بیا الان زنم یا جفت تا سیدو الان زنم میگم ما یه نفر اینجا با سنگ زدن تو سرش این مهری خانم اینجا افتاده بیهوش شده میاد یه صورت جلسه براش بنویسین خب یه آدرسی اپلیکیشنی بفرستین تا من میاد آدرس روستای دهباغ باش خداحافظ خسته نباش خب الان پلیس یاد جفت تایی بره ولی می نمیشن های تا آمو تو سیچه کوشه ایجا رفتی اومه سیچه رای چادر عروسی و گلر داشتی اومه خواستگاری من نگاه یه گلتی زنه تا ختم الان مقصری یه نه بری زندان حالا بیل پلیس بیا قانون امونه میاد زنگی اما اورژانس بزنم الو سلام ما میگم یه مریض داریم تو کوه با سنگ زدن تو سرش حالش خرابه بی زحمت نیرو برام ما میفرستین آدرس روستای دهباغ بیا سرزاده اصلی خودم میان دنبالتون خداحافظ خسته نباش الان اورژانس هم اورژانس یا هم پلیس تکلیف دتاتو مشخصی بود تا برام دیم اورژانس بیارمش برام دیم اورژانس یارمش زهرا حالش خرابه انگار نیرو اورژانس هم اومد سلام بله مریض اون بالا بیمار از روش رفته با سنگ زدن تو سرش بله فکر کنم سنگ خورده تو خانم قبلا سرش زخم شده و پانسمانش هم کندن پانسمانش عوض کن نبضش هم کن داره میزنی نبض نداری خانم مهری من مشکل قلبی داره مشکل قلبی داشتی مگه
خوب نمیداره اصلا. سکه حالش خوب نیست. من شاید تا پلیس بیاد اون چه کنه. میری همش تقصیر تنی توری نشستی. تقصیر تنه. این خیالش هم نیست. از تو نشسته. الان پلیس یا تکلیف دتا تا مشخصی کنه. تا اصلا سیر نشستی. نی خیره بشینی. تا ایسا خوب از چی کردی؟ الان این ناراحتی؟ خوبی؟ الان زهرا عرصه میکاره و شکایت کنه. عروس نوز میخواد این مشکل تنفسی پیدا کنه. آمو تقصیر تنه آمو. من نگم گوشه نگه. من نگم گوشه نگه. تا خودم به بهتری حالا تا پلیس بیا. پیلته خیلی سیت پلاسی جوردی سیت چهار عروس آوردی سیت گلی آوردی من نمی پیلته بسونی. خب با سرباز بیمی. خب تو سیت قبول کردی. بعد گول ازه نه با قبول بکردی. اگه خواست گولت بزنه و اینو که اذیت نکنم این حرفه نمونه شکایت چکن. الان چه پلیس اومه گوش صورت دلسش. آمو تو نبا گولی نبخوردی من همون نخواستی برای گولی از اگه علی انگویل میفروش من پیله دمه من نگم یه ایچی ناره. الان پایت هم گیره. پایت گیر نیست الان تا پلیس بیا. باش که تا پلیس بیا. خب ایگو میسی تلوه اینه چی خواهم دسته. قانونی که من بیاورد تا تلوه تا بسه میسید. تخرافتی صادر عروس و گلر داشتی آوردی من تلوه تا بسونی؟ خب در روز بی سرباز بیاوردی تلوه تا بسه سه میری چطور گنجو بیا پای چی بگو؟ بگم چه؟ تاثیر میانه بیچه هر چیز مولیت دمونه یاسم. هی مسئله نیاز داره ببریم بیمارستان؟ نه نیاز نداره. حالش خوبه بهتر. این سویی که بهش وصل کردم حالش بهتر شد. خب حالا داروی چیزی نداره اگه حالش بهتر شد؟ حالش خوبه نیاز به هیچی نداره. خوبه. اگه حالش باز اینجوری شد با اون تماس بگیری یا خیلی. بله. ولی الان حالش خوبه. این سرمو که بهش وصل کردم بهتر شد. باشه دست شما در. خدا. سید تویتون میری پایتی بگو الان چه پلیس اومد؟ پلیس اومد گفت الان باید پلیس بیا خوش دونی. با قانون طرفی. همین نشی گوی؟ و پلیس گوش گشینی کنه پیرم درش دام بعد باش. پلیس اومد. خب. سلام علیکم. ممنون. قصد آقای پلیسی آقا خواهم توضیح دانسیش. تلویزیون مهلت در روزا بگیم در روز هم تموم شد دوباره اون یه هفته دیگه مهلت تجدید الان میشه پیروز الان هم باید جناب سران یه وی طلب داره بعد در روز فرصت اجدا پیلچه نترز دور کنه ای پیرامرد فریب دا که این زینه نیدمت بعد این زینه قبول نه که این پیرامرد افتابی و دینش هر جایی را باشیم دتاش بابوری الان سه که زینه حالش خراب بیه و چه روزی بیسن شه خانم این طلب شما داره شباد یه نبینه اما رفتی داره شوهرش اینو بیاد شوهر اینو بیاد آقا تسی چه گوش عشیری آمون تسی چه گوش عشیری تو ما پیل طلب نوشتی ای چادر عروسی گلسی چه وردی چلای نه بگه پیل میخوام پای دتا تو جیره
یعنی ایشا خواستین این خانمه و زور بینه یو؟ ها خواستن این خانمه و جای بیکاری به و ای پیرمه الان ایشا قانون بردین زیر سوال آخه چه پخه ربطی داشت؟ یه همه خوی سایجل این چرده تعجل هنچی این کرده بود چه ربطی داره خوش طوری بیکاری شده آیه جناب سروان این خانم هم به تیرش و هونه یه سهم داره یه سهمتون هم نیام یه حاضر سهمش بفروشه پیلی آقا نبه یه نه با حتما باش ازدواج کنی یعنی این خانم و این خونه چینی داره سم ها این خانم ها بچه‌لو سم داره بچه‌لو به تیرش نوشه خانمه سم داره آقا تو سله این کن ده پلاستیک یا آقا کش رفت اینم آقا یا آقا خوش هم باش هم دسته دروی کنه و افجلش گوش نجه باش هم دسته خود تو سیچه گوش هش رفتی تو نونی آدمی چه طلبکاره پیلی سونه پیل نمیدونم کلای کرده در اون وقتش نمیگیره الان اومده واسه التماس درخواست الان اومده آقا مرادی چلاگاز نیست آیه جناب سران یا الان اسی بیکاریش تا صبح فرصت تشده من نه الان جرمه یه سنه چیزی نه و یه روز بسنه ولی خب پای دتاش جیره میری تا صبحی داری پیچ زور کنی؟ تا صبح آه نه تا صبح تو پیش جوری کنه خواهی بورد؟ تو پاقه چی گینی؟ ما گفتم همه یه گوشی کنه واش برای گنی تو قانونه بری زیر ساعت زلی و مامور دولتی کن تو کار تو بده یا آقا این خانمه و زور بگیره بره سی چه طلب یه خاصه یا میخواستی چه طلبش پاسو بی ایزی نه به آقا خب کار کاملا غیر قانونیه گوچه ساختمون اینی که هر سیستم بچه‌ل منه این شکلی طلب تیده واسی با این خانم که این خانم طلای بازه مقصر نیست مقصریه خب وعدت سنمینه این خانمه ازیتی یه کار از آن سر رابی داشت شما پیله یه خیلی تو با بیای پیل تبسونی ربطی ناره 4 عروسی برداشته ورده سیته کار با ایزن زنی شکایتی کنی تا ما خانم رو بریم نه بیایی کار کنی شما هم بارمش مولد پرونده داره خب پرونده نوشته چیه دفعه من بارمش که تا در رو هم بسار سیلش کن اون هم یه من همی دفتر هست نه می دفتری ما چیزی نداریم مثلا چرا آقا جناب سران کارشو کاملا غیر قانونیه یا آقا هم تا صبح فرصت تشوده الان شما تا صبح این فرصت دینه؟ تا حالا یه در رو فرصت دامه یه هفت رو دید در رو دفتر پیدا این پرونده پیدا خب آقا بلی حالا تا صبح هم باش مولد دیدم اگر تا صبح بگیرم تلویزیون ما در کار تا صبح مولد شده خب اگر تا صبح حساب کتاب ما من پاسگاه یارانم یه درش ماشین خانواده اصلا از همه اول این کارا نکردیم که الان این مسئله فریب خواه آقا این زینه جناب سران این زینه فریبش دا ولی جناب سران اظهاراتشونه بنویس که بعد نزن ازرش رضایتی دی؟ خانم باید تا فردا تلبی آقا نبین میری برجنه امضا که چه صبح باز نزنی زرش آقا شما بذارید که باید رضایت دینی رو تا صبح بیشتر وقت میام باید صبح بیشتر مولد تا صبح خانم باید تا صبح جناب سران ولی ویام بگو اگه یه بار ده فریب خواه خشم اینجا ری بری کاملا توجیهش کن دونسته بود فقط من پاسگاه دونسته بود اگه فیلم ناسول من پاسگاه ده بوری باشه ولی اگر یه دفعه مزاحم این خانم رو بینی یا مثلا خواستی یه کار دکنی این خب اصلا مشکل منی فقط ایشانه برام نه کار با این خانم دارن نه کار با این خانم این مشکل خشم خانواده خشم مشکل خب من ردی ندارم تو فقط طلب داری فقط طلب در رضایت اینه تا صبح صبح که دارم من پاسگاه اگر نومد صبح ده باز بریزم باش دستگیرش کنی بود باش حالا فقط ایشا اینه نه اصلا بکنی ده اصلا پیگیر این مسائل اینه مبود قشنگ ری تا صبح ارپیل ده نه شکایتی گینی ایمان این خانم برداری بریم یا صبح یا صبح خانم ایشا هم ده مزاحم این خانم نیست خب ما در رفتم فقط اگر مشکلی رو بیدد
اصلا دست زمین همه تونه برانزه. خب میری تا صبح باید بیکارین هر زابی جور کنی. یه بار دم مزام زهراوی پلیس یای برد و ما ربطی ناره. ساختمون سهمشه بفروش پیچه به ساختمون نشه پیل ناره. ساختمون سیچه سهم ناره پیل ناری گم. داره سیچه ناره داره فقط پیل خواستن ساختمون میشه پیل ناری کنی. پشت سنجده این ازا چردی آسی بره. پیدا سیل نداره. ولش کو دوباره پلیس رد شروع کردی ولش که خفه شدی باد بره به. گم خفه شدی ولی باشه ایره ولش کو باد ایره باشه ولش کو خوش پشت خب سنجده. باشه ایره ولش کو تو همین تو تمام اینجا سربازه ل اینجا همش دیاری سر. خیلی ظلمش کنی مجبورم باشه مات کنم سیچی نوشی کنی خود زنجی زنی. دوباره بردار دوباره تو ارداش خود زنجی زنی خود. خب مزنجم سیسته خب زنی. سیچه ازیاد چی کنی ازیاد چی کنم پخه من نارم چوش کن بعد ایره برم. خوش پشت سایدلن خوش انزا. خب سیچه سمشنی فروشی پیل او طلبکارا بیچیده نیای رو بعد برم. بعد ایره برم. من نیتم خود بعد اینه بعد ایره برم برم. کنم برم تا چی سو پلیس اومد پای تنگیری یه وقت شکایتی کنه یه نامادری دارم که هم وقت بتر هم دلی میره برم تا چی یه وقت شکایتی کنه و من شکایت دیگه سن ساختمون نی ساختمون هیچ ساختمون نی خواهش پیل نار ساختمون. مای بویش که پیل ناشته نه بود نه هیچ پیل نار. بعد ایره برم. نیروم هیچ سیسه بگو چی نیره. بگو چی بعد بره. نیخوایم نیروم سته چی نیره. نیروم ولش کو بازای نیروم میگم نیخوایم بعد بره. بلایی سمیاری بس نیستو دلت خنایی نمیبینه نه بعد بره. فقط دیگه خنایی چه هر چی دمون سربازه بخسته. نونم امپراتور نونم سه هیاری سرما. ها؟ ازیاد درستی اون نویله نیستو نویله بسه شکر. ما میزنم مصدار. یعنی همون توی نمیگوی بفروش. من برام تا چی میان نامادری دارم چی وقت بهتری خود سکی. بعد بره. هیچ کنه نارو بعد چه؟ میشه نوی همسا. نیرو بعد بره. نیرو نزنی گو سیسی نیر. نزنم سیسی زنی بعد بره. ایگو نزن ولش کو خانم ولش کو مشکل چه خشلی کنه اصلا ربطی نداره صبح را شکایت کنه خب امضا من نگو امضا کرده خب من نگو امضا کرده خب صبح را شکایتی کن سر ساختمون سنشه سونی فروشش تو چه کار داری ده سمشه بیش خشی فروشش من نگی ایشه نیستی بخرش سمش گورونه بچه سم داره من بونه آشته بود هیچ میخواه هیچ ساختمون دست سرم برده هیچ ساختمون میخواه دستم برده بعد بره. نیرو گم نیخوایم ایز مگه. هیچ نیرو بعد ایره بره. نیرو آبا نیرو این بعد بره. نیخوایم چه پیرامید دست بیایی این یاری سرما. ماما چی های بعد بره. ماما چی های سام تو نبفروش بش من برام تا چی میگذاره نه نیتام بچه من ایشه برام پیل ناره ساختمون. کو بزن یا هی درش ما میخوایم بلون کو دست سرم برده بعد ایره بره. میخوایم بعد بره. بلون کو بلیت کنم. بعد بره. بله دست سرم برده دست سر در دارم ها. برده بلون کو اوزینه بانتی کنه برای نگرسی بلون کو چیه؟ هدایا.
هلا أودي ما داسة بتشسيكي ما نخد داسة بتشسيكي داسة بيوتي أو ما أردنا أو داسة بيوتي ما تيجي آخري ولا دادي ما بس نقولي أنا تما كان جالس ما مشي ما خطرناك ما إيجاد خطرناك ما دي وقفتي وقول إني خطرناك وسيبي يمكن خرابي كده ماشي لا مش تسألش مبينة برقاتي ماما تسألش مبينة طريقة مو بس وصيام خير باش ولی تا صبح بویا فیچو کنی با اون مادری من خیلی زن بدی تا الان انچه بخی شکایت کنیستی ساختمون تا بخوام مشخصه بگو سمدوری اینه طول کشه صبح یا پلیس بیان ایبرنت چون خود حالا خواسته یا نخواسته خود پشت سجله امضا کرد هرچه اگه فامیلی خود چیزی داری باید چند روز دقیق ریتشو ریتری کاری یا چی کنی دقیق به کوری تبی بعد برجای بیشتر خونه زندگیت باش دست در جر کمه چی نیخین تا هم برم